پیش بینی کردن یه کاریه که ما همه میکنیم. هر لحظه در واقع داریم پیش بینی میکنیم که در آینده چه اتفاقی میفته و بر اساس اون پیش بینیمون تصمیم میگیریم قدم بعدی چی باشه. حالا هر لحظه هم اگه نکنیم، هر روز میکنیم. خودآگاه هم نکنیم، پشت ذهنمون داریم یه پیش بینیایی میکنیم. چه وقتایی که بزرگتر موضوع، مثلا داریم تصمیم میگیریم که محل کارمون رو عوض کنیم یا نه، یه رابطه جدیدی شروع کنیم یا نه، محل زندگیمون رو عوض کنیم یا نه. چه وقتایی که کاری که داریم دربارش فکر میکنیم کوچیک‌تره، دم دستی تره. در هر حال ما یک تصوری، یک پیش بینی از آینده داریم و بر اساس اون تصمیم میگیریم. بجز این پیش بینی هایی که ما میکنیم، یه سری پیش بینی هم هست که مربوط میشه به رویدادهای بزرگ، تصمیمای بزرگ. وقتی پای جنگ میاد وسط، پای رکود اقتصادی میاد وسط، ما دیگه به پیش بینی خودمون تکیه نمی کنیم. معمولا میریم سراغ آدمهایی که به نظرمون مطلع ترن، اطلاعات دست اول دارن و کارشون تحلیل و پیش بینی همین اتفاقات بزرگ آینده است. منتها چقدر پیش بینی های اینا دقیقه؟ این آدمایی که ما داریم همش میریم سراغشون در هر موردی، هر موضوعی، هر سال، همیشه، اینا چقدر پیش بینی هاشون دقیقه؟ واقعیت اینه که درست نمیدونیم. یعنی بعضیاشون رو درست نمیدونیم، دقیق نمیدونیم، در مورد بعضیاشون اصلا نمیدونیم، اما بعضیا میدونن. از جمله کسانی که اینو میدونن آقای فیلیپ تتلاکه. ایشون میدونه، به خاطر اینکه وقت گذاشته رفته ببینه این آدمایی که صبح تا شب تو تلویزیونن، تو روزنامه تحلیل میدن، اینا بالاخره تحلیلشون چیه، درسته، غلطه، چیکار میکنن. در مرور زمان، در یه بازه زمانی بزرگ که نگاه کنی، اینا چیکار کردن، تحلیل پیش بینی‌های قبلیشون چی شده. ایشون دنبال همین سوالو گرفته و رفته و 20 سال تحقیق کرده ببینه که آدم‌ها، مخصوصا آدمایی که کارشون پیش بینی‌های سیاسی و اقتصادیه، اینا پیش بینی‌هاشون چقدر دقیقه. یک پروژه مفصلیه این، هم توضیح پروژه هم نتیجه تحقیقاتش توی کتابش هست و نکته اینه که این پروژه و نتیجهش به ما خیلی چیز یاد میده درباره خود فرایند تحلیل و پیش بینی کردن آینده. یک علت جالب بودن کتاب هم همین پروژه‌ای که رفتن انجام دادن و باهاش نگاه کردن به نتیجه کارنامه این پیش بینی کننده ها. ولی همه جالبی کتاب این نیست. کتاب بعد از این مقدمات و تئوری پردازی و اینا خیلی آخراش عملی میشه، اما قدم قدم. اول توضیحات پروژه. خلاصه ماجرای همچین چیزیه. یک گروه بزرگی از متخصصا رو جمع کردن، توش آدم دانشگاهی هست، منتقدهای اجتماعی، سیاسی، اقتصادی هست، تحلیلگرا هست. هزاران پیش بینی اینا کردن درباره وضعیت اقتصاد، درباره بازار سهام، انتخابات، جنگ و خیلی مسائل دیگه و بعد صبر کردن ببینن نتیجه واقعی اون اتفاقات چی میشه. بعضی وقتا این صبر 3 ماهه، بعضی وقتا 6 ماهه، بعضی وقتا 1 ساله، بعضی وقتا چند ساله، ولی بالاخره میشه یه جایی، یه نقطه‌ای نشست و ارزیابی کرد و دید که اینا، خب شما این پیش بینی رو کردید، چی شد حالا نهایتا. بعدن که برگشتن و آمار درست و غلط پیش بینی اینا رو درآوردن، دیدن که این آدمای متخصص، این کارها، تحلیلگرا، اینا درصد درست بودنشون یه چیزی نزدیک 50%. یه چیزی نزدیک 50% یعنی چی؟ یعنی شما به جای اینکه برید دنبال آقای تحلیلگر، خانم متخصص که ببینی که جنگ میشه یا نمیشه، میتونستی سکه بندازی. سکه هم بالاخره یه چیزی نزدیک 50% دیگه. ایوا بابا، اینا متخصصن، اینا تحلیلگرن، کارشون اینه که بازار رو پیش بینی کنن. شما میگی ما سکه هم مینداختیم مثل همین بود؟ اول ببینیم که این مسئله‌ای که اصلا جلومونه چیه. بازار کار این متخصصین تحلیل و پیش بینی و اینا چیه و چطوری کار میکنه. یه کسی رو گیر میده بهش این آقای فیلیپ تتلاک. حالا گیرم نمیده ها، ولی مطالعه موردی میکنه، شاید بگیم، هم تو کتاب هم بعدن این ور اون ور. آدم خیلی معروفیه، آقای تاماس فریدمن، نویسنده و تحلیلگر معروفیه، پولیتزر برده، ستون نویس نیویورک تایمز، چپ و راست باهاش مصاحبه میکنن، مشاوره میگیرن ازش، کاخ سفید میره، در داووس مثلا همه جا هست، درباره رویدادهای جهانی مینویسه و تحلیل میکنه و پیش بینی میکنه و واقعا آدم خیلی شناخته شده ایه. هر اتفاقی بیفته یکی از کسایی که آدما میرن ببینن چی میگه درباره اون اتفاق، تام فریدمن. آدما هم که میگم، حالا من و شما ممکنه بریم ببینیم، ما بالاخره نگاه میکنیم ببینیم مثلا تو مجله، تو روزنامه چی نوشته. صاحبان پول، شرکت‌های بزرگ، سیاستمدارا، اینها هم میرن که پیش بینی ایشون رو درباره وقایع
بدونن. مثلا درباره چه چیزی؟ مثلا تا سال دیگه این موقع هیچ کشوری از منطقه یورو خارج خواهد شد یا نه؟ تا 6 ماه دیگه روسیه به اوکراین حمله میکنه یا نه؟ کتاب مال چند سال پیشه دیگه. الان روسیه به اوکراین حمله کرده موقعی که ما داریم اینو ضبط میکنیم، ولی سوال بود از 2014 به بعد، حداقل این سوال مهمی بود. آیا برزیل عضو دائم شورای امنیت میشه یا نمیشه؟ اینا تازه سوالای روشنی ان. اینا سوالایی ان که حداقل ما میفهمیم یعنی چی. یه سوالایی هم هست پیچیده تره، من درست متوجهم نمیشم. مثلا میگه اگر در منطقه آزاد شانگهای یک اینترنت پرووایدر جدید بیاد، معنیش این میشه که چینیا به توییتر دسترسی پیدا میکنن، چینیا به فیسبوک دسترسی پیدا میکنن. اینو دیگه شما بخوای جواب بدی یه چیزایی باید بدونی که اگه کارت نباشه بعیده بدونی. اصلا منطقه آزاد چین چیه، توییتر در فیسبوک قصهش چیه، خیلی اطلاعات مختلف میخواد دیگه. بر همین ممکنه من و شما فکر کنیم که اینو بخوای تحلیل کنی واقعا دیگه باید یک آدمی باشه که کارش این باشه، یا اینطوری بگم آدمایی که این کار هستن نتیجه تحلیل پیش بینیشون تو این چیزا دیگه واقعا باید بالاتر از میانگین باشه. اما اگه من به شما بگم که یه آدمای نامعروفی که هیچ کی نمیشناسدشون، کارشون هم این نیست، اینا پشت سر هم نه یه بار و دو بار مرتب نشون دادن که این چیزها رو میتونن خوب پیش بینی کنن، میتونن بهتر از تاماس فریدمن و امثال اون پیش بینی کنن. اون وقت چی میگی؟ آدمایی که توشون وکیل هست، ریاضیدان هست، فیلمساز هست، هیچ کدومشون ولی سلبریتی تحلیل و پیش بینی نیستن. هیچ کدوم تو تلویزیون نمیره کسی بیاد که مثلا آقا شما اینو واسه ما پیش بینی کن، خانم اینو تحلیل کن، ولی اینا از این معروفات درست‌تر پیش بینی‌هاشون. عجیبه دیگه. کتاب درباره اون آدماست، درباره سوپر فورکاستراست، آدمایی که اگه داستان رو ندونیم، کتابو نخونده باشیم، فکر می‌کنیم اینا شعبده بازن، چطوری اینو درست پیش بینی میکنن. کتاب در واقع رمزگشایی از این اتفاق عجیبه، از این پدیده عجیبه که وقتی بیشتر بفهمیم میفهمیم که همچی خیلی هم رمزآلود و رازآلود نیست. اما قصه این حرفه‌ایای بازار پیش بینی رو اول یه نگاه بهش بندازیم. ما اتفاقی که میفته اینه که وقتی رسانه ها رو نگاه میکنیم، اینا رو میبینیم پیش بینی میکنن و بعدم تقریبا زود فراموش میکنیم. خیلی به ندرت پیش میاد که بریم سراغ یک کسی که شما قبلا یه همچین پیش بینی کردی، الان اینطوری نشده، بیا توضیح بده ببینیم چی شد، کجای فکرت غلط بود. این اتفاق میفته ولی خیلی کم. اتفاقی که بیشتر میبینیم بیفته اینه که اینا میان، تحلیلگری، منتقدی، یک کسی میاد یه داستان خیلی جذاب و قانع کننده ای رو برای ما تعریف میکنه با یه لحنی که مشخصی که خودش کاملا بهش اعتقاد داره و بعدم میره و ما هم کاری نداریم تا دفعه بعد که ایشون بیاد یه چیز دیگری به ما تعریف کنه. اینا همونایی هستن که تو تحقیق تتلاک رسیده به این که دقتشون مثل سکه انداختنه، یا به قول خودش مثل اینی که دارت بدی دست شامپانزه بگی تو بنداز هر جا اومد من میگم پیش بینی من اونه. دقت اینا در اون حده. انقدر این نتیجه این آزمایش عجیب بود باعث شد بعضیا بگن که آقا پس تخصص کشک دیگه. واقعا حرف متخصصی به نظر میرسه ارزشی نداره، دنیای جای بی‌نظم و بی‌معنی و اینها، پس دیگه هر کی هر کاری کرد، منم به همون اندازه‌ای که اون نمیدونه منم نمیدونم و هیچکی نمیدونه و هیچ. اما داستان واقعی یه مقدار از این پیچیده تره، هم پیچیده تره هم جذاب تره. خیلی درس‌های مهمی هست در این تحقیق و در برنامه‌های بعدی آقای تتلاک برای همه ما، هم واسه اینکه اشتباهاتمون رو بفهمیم و هم برای اینکه از اینجا به بعد یه راه درست‌تر و بهتری داشته باشیم. چرا؟ چون یه نکته خیلی مهمی از این تحقیقات و از شناختن این سوپر فورکاستر را روشن میشه. وقتی به این آدما و به روش کارشون نگاه میکنیم میبینیم درسته که اینا یه ویژگی‌های خاصی دارن، مثلا آدمای باهوشی ان، تحصیلات دانشگاهی بالا دارن معمولا و اینا، ولی اینطوری نیست که نشه سوپر فورکاستر شد. غیر ممکن نیست سوپر فورکاستر شدن، راه داره. قدرت پیش بینی به دست آوردن یه چیز صفر و یکی نیست که شما یا داری یا نداری. یک مهارتیه، مثل خیلی چیزهای دیگه یک مهارتیه اینم که میتونیم به دستش بیاریم و میتونیم توش بهتر بشیم. این نکته فوق‌العاده جالب کتاب بود برای من که شدنیه، که این کار شدنیه، راه داره و حالا درباره راهش و تکنیکاش صحبت میکنیم. اما قبلش اصلا پیش بینی چرا کار سختیه؟ اینم سوال مهمیه دیگه. یه خورده اول درباره این صحبت کنیم.
پیش بینی وضع هوا رو بهش دقت کردی؟ گزارش وضع هوا معمولا اگه برای همون روز رو نگاه کنی خوب دقیقه. واسه فردا رو نگاه کنی نسبتاً خوبه. پس فردا یه مقداری بالاخره قابل اعتماده. پس اون فردا و پس اون فردا و اینا دیگه کم کم دقتش میاد پایین، خیلی روش نمیشه حسابی کرد. اینو تو چیزهای دیگه هم میبینیم، توی پیشبینی بازار سهام، وضع اقتصادی. ولی چرا اینطوریه؟ اصلا این چیزی که ما بهش میگیم آب و هوا و میایم پیشبینیش میکنیم چرا انقدر قابل پیش بینی میشه وقتی از یه حدی طولانی تر بهش نگاه میکنیم، دورتر رو بهش نگاه میکنیم؟ این آب و هوا چیه؟ آب و هوا ترکیب عوامل مختلفیه که اینا رو هم دیگه اثر میذارن، چند جانبه رو هم اثر میذارن. یعنی یه عاملی یه خورده تغییر کنه بقیه چیزها رو هم ممکنه تغییر بده و بعد تغییر اون بقیه چیزها ممکنه اون عامل اولیه رو هم تغییر بدن و همینطوری سر قصه رو بگی برو تا آخر. یعنی این چرخه رفت و برگشت اثرگذاری معلوم نیست به کجا میرسه، معلوم نیست چه اتفاقی رو تو سیستم درست میکنه. اینطوریه که بهش میگیم سیستم پیچیده. خیلی خیلی دم دستی اینطوری میفهمیم سیستم پیچیده رو. واسه همین میشه که میگیم روند تغییراتش از قبل قابل پیش بینی نیست، مخصوصا در بلند مدت. اگر میخوایم ببینیم در آینده چه اتفاقی میفته، واقعا باید صبر کنیم ببینیم که نتیجه این تعامل‌های در هم پیچیده چی میشه. اینم چیزی نیست که ما همیشه میدونستیم. ما واقعا یه زمانی فکر میکردیم که دنیا مثل ساعت کار میکنه. اگر وضع دنیا رو در این لحظه بتونیم بفهمیم و بدونیم، دیگه بقیه آینده رو هم میتونیم پیش بینی کنیم. اما هرچی علم پیشرفت کرد، هرچی جلو رفتیم، فهمیدیم که این خبرها نیست. تصویر جهان به عنوان یک ساعت تصویر درستی نیست. کتاب یه چیزی میگه به جای ساعت میتونی در مقابلش از تشبیه ابر استفاده کنی. ابر چطوری درست میشه؟ بخار آب جمع میشه حول ذرات گرد و غبار رو مثلا ابر درست میشه. تو کتاب علوم اینطوری خوندیم دیگه، خیلی هم ساده و سرراسته. همه ابرهای دنیا هم همینطوری درست میشه. اما چی میشه که این ابر دقیقاً این شکلی میشه؟ اینجاست که قصه پیچیدگیش معلوم میشه. همه اون روابط رفت و برگشتی و روابط پیچیده بین ذره های آب، اینا میرسن نهایتاً به شکل این ابره که ما تو آسمون میبینیم. اگر بخوایم روابط این ذرات رو مثلا شبیه سازی کنیم، اون وقت میبینیم که مدلای ما چقدر حساسن نسبت به تغییرای خیلی خیلی جزئی. توی سیستم پیچیده‌ای مثل ابر، یه متغیر رو اگه بذاری 2/3 و نمودارهای تغییراشو بکشی، یه مسیری بهت میده فرض کن. بعد اینو بذاری به جای 2/3 2/3 نمودار عوض میشه. اولاش هم مسیر با همون نمودار قبلی است، ولی یه خوری میره جلوتر ازش جدا میشه. باز اگه دقت رو بیشتر کنی میبینی همین اتفاق میفته و ته نداره. اینطوری نیست که اگه یه روزی برسیم به یه دقت خاصی در اندازه‌گیری دیگه مسئله پیش بینی کردن آینده سیستم حل شده باشه. نه، هر چقدر ما دقیق تر بشیم، آره پیش بینی آینده نزدیک رو بهتر میتونیم بکنیم، ولی آینده یه خورده دورتر و آینده خیلی دورتر دیگه قابل پیش بینی نیست. واسه همینم هست که پیش بینی‌های هواشناسی نهایتاً دیگه تا 2 روز 3 روز قابل اعتنا هستن. هر چقدر شما ایستگاه هواشناسی رو بیشتر کنی، هر چقدر تعداد اندازه‌گیری‌ها رو زیاد کنی، باز دیگه یه جایی به بعد آینده قابل پیش بینی نیست. همه سیستم‌های پیچیده این ویژگی رو دارن. امروز ما اینو میدونیم که سیستم‌های زیست شناختی هم همینطورن، سیستم‌های اقتصادی و اجتماعی و سیاسی هم این ویژگی رو دارن. یه نکته ما داریم درباره این صحبت می‌کنیم که پیش‌بینی‌ها رو می‌خوایم بریم ارزیابی کنیم ببینیم درستن یا غلطن. یه قدم ابتدایی اینه که اون پیش‌بینیه اصلا یه طوری باشه که بشه رفت و ارزیابیش کرد. بعضی پیش‌بینی‌ها رو حتی بعد از اینکه اتفاق میفته هم، حتی بعد از اینکه اون زمانش میگذره هم، نمیشه درست فهمید که حالا ایشون پیشبینیش درست بود یا غلط بود، چون پیشبینی روشن و دقیق نیست. چند تا مثال مهم رو کتاب بررسی میکنه، میگه پیشبینی‌ها در نظر اول مثلا درست به نظر میاد یا در نظر اول غلط به نظر میاد، بعد که میری جلوتر میفهمی که همچه خیلی هم مطمئن نمیشه بود. اصلا یه طوری بعضی وقتا اینا بیان شدن که نمیشه درست ارزیابیشون کرد.
و این خودش یکی از مشکلات اصلیه. پیش بینی که نتونی بعداً درست و غلطشو بررسی کنی اصلا به چه دردت میخوره؟ اینو مایی که داریم پیش بینی ها رو گوش میکنیم و میخونیم و میبینیم خیلی باید بهش حساس باشیم. اونایی هم که این حرفا رو میزنن پیش بینی میکنن باید اینو بدونن و رعایت کنن. یک ماجرایی تعریف میکنه، میگه درباره کوبا داشتن گزارش میدادن به رئیس جمهور آمریکا نهادهای امنیتی که اون موقعی که می‌خواستن به خلیج خوکا حمله کنن، نوشته بود توش که حمله به خلیج خوکا شانس خوبی داره برای موفقیت، فیر چانس داره. بعد اینا رفتن و عملیات رو انجام دادن و همونطوری که میدونیم عملیات هم شکست خورد و بعد داشتن فکر میکردن که خب چی شد که ما شکست خوردیم، چی شد که اصلا تصمیم گرفتیم این حمله رو انجام بدیم، عملیات رو انجام بدیم. رفتن گزارش رو باز کردن، نگاه کردن، دیدن زبان این گزارش دقیق نیست. یعنی چی عملیات شانس خوبی برای موفقیت داره؟ یعنی چی شانس خوب؟ اونی که میخواد تصمیم بگیره بر اساس این چه دیدی میگیره از شانس خوب؟ البته اینطوری نبود که بگی مشکل رو شناسایی کردن حلش هم کردن. بعدن به عراق هم که حمله کرد آمریکا باز دوباره همین بود. تحلیل نهادهای امنیتی اطلاعاتی آمریکا این بود که صدام سلاح‌های کشتار جمعی داره. بعد حمله کردن دیدن نه، از این خبرها نبوده و نیست. اونجا هم رفتن گزارش‌های امنیتی رو دیدن زبان غیر دقیقه. احتمال فلان چیز بالاست، فلان چیز محتمل است، فلان چیز احتمال اندکی دارد و هیچ کی هم نمیتونه دقیقاً فرق اینا رو بگه احتمال بالا یعنی چقدر، احتمال اندکی یعنی چقدر، محتمل است فرقش با این چیه. کم کم کتاب میگه که این زبان جایگزین شد بعداً توی گزارش‌های امنیتی اطلاعاتی با زبانی که توش عدد و رقم هست توی پیش‌بینی‌ها. چون اون وقت میشه مقایسه کرد تو ذهن کسی که دریافت میکنه، میخونه، تصمیم میخواد بگیره، اینا میشه یک معیار مقایسه‌ای. این حکایت رو واسه چی گفتیم که بدونیم پیشبینی اصلا وقتی پیشبینیه که روشن باشه و دقیق باشه، محدوده زمانیش معلوم باشه، شرایط پیشبینی دقیق مشخص شده باشه، وگرنه کلیگویی و حرفایی که به درد تلویزیون میخوره چون هر جاشو بگیری یه طرف دیگهش بعدن یه رو در میره، اینا به درد من و شما اگه دنبال مطلب هستیم نمیخوره. اینا واسه همین خوبه که آنتنو باهاش پر کنن. یه چیز دیگر رو هم باید بگیم چون اینم باز کمکیه. گفتیم درباره دقت پیش بینی. اینم مهمه که دقت پیش بینی رو چطوری اندازه میگیرن. این یه چیزیه که ذهن تربیت نشده، ذهنی که با آمار و عدد تربیت نشده ممکنه واقعا درک درستی ازش نداشته باشه. تو هواشناسی ممکنه تو گزارش هواشناسی همه بشنویم یا بخونیم که فردا به احتمال 70% بارندگی داریم. اینو چطوری باید بفهمیم که دقیقه؟ چقدر دقیقه؟ اگه فردا بارون بیاد خب 70% اتفاق افتاده، اگه نیاد یعنی 30% اتفاق افتاده. ولی یعنی چی؟ وقتی میگیم 70% احتمال بارندگی یعنی 30% هم احتمال هست که نیاد دیگه. پس برای اینکه شما این پیش بینی رو دقتش رو ارزیابی کنی نمیتونی فردا هوا رو نگاه کنی بگی خب نه امروز بارون نیومد پس این پیش بینی غلط بود. 30% هم احتمال بارون نیومدن بود. یا اگه اومد نمیتونی بگی درست بود چون 30% هم احتمال بارون نیومدن بود. پس چطوری میتونیم بفهمیم؟ چطوری دقت این پیش بینی رو میشه اندازه گرفت؟ در دنیای واقعی، در دنیای خیالی که خب میشه مثلا چه میدونم زمان رو ببری عقب، اما ببینی بارون میاد یا نه، بعد دوباره بزنی عقب، دوباره پیش بینی کنی ببینی بارون میاد یا نه، هی تکرار کنی، بعد ببینی مثلا از 100 تا فردایی که امتحان کردیم چند تاش بارون اومده. اگه 70 تا بارون اومده 30 تا نیومده میگیم خب دقت پیش بینی خوب بوده. ولی خب این راه حلا که به درد دنیای واقعی ما نمیخوره، که راه حل خیالی. راه حل عملی چی؟ راه حل واقعی چی برای اینکه کالیبره کنیم پیش بینیامونو؟ برای اینکه شما واقعاً بخوای حرف گزارشگر هواشناسی رو ارزیابی کنی که چقدر دقت داره، باید هر روز پیش بینیشو ثبت کنی. اون وقت بعد از چند ماه انقدر ازش پیش بینی داری که بتونی درست بسنجیش، ببینی از بین همه روزایی که گفته 70% احتمال بارندگی هست چند روز بارندگی داشتیم. 70% شده؟ اگر شده اون وقت میتونی بگی دقتش خوبه. ماجرای حمله آمریکا به عراق و یه کوچولو دربارش گفتیم. بالاخره یه پیشبینیایی داشتن نهادهای امنیتی، یه انگیزه‌های سیاسی هم البته بود، اونا رو یادمون نره، و نهایتا حمله انجام شد و رفتن و آمدن و دیدن که اون پیشبینی‌ها غلط بود و به فکر افتادن نهادهای امنیتی که چرا پیشبینی‌های ما انقدر غلط بوده. بعد یکی از نهادهای امنیتی اطلاعاتی آمریکایی‌ها به نام IARPA یک برنامه‌ای شروع کرد. یه برنامه‌ای شروع کردن، اومدن با این آقای تتلاک هم صحبت کردن، ایشون در برکلی بود اون موقع،
گفتن که ما این کار پیش بینی برامون مهمه، ما لازم داریم که بتونیم توش بهتر بشیم و روش‌های بهتر براش پیدا کنیم، چون ما هر روز داریم این پیش بینی‌ها می‌کنیم که اینجا جنگ میشه یا نمیشه، اون دولت داره سقوط میکنه یا نمیکنه، یورو تا یه سال دیگه میره بالا در برابر دلار یا میاد پایین. و اگر یک راهی هست که بشه توی پیش بینی بهتر شد، ما باید هزینه کنیم و پیداش کنیم. ما هم میخوایم استعدادهای جدید رو در این کار پیش بینی پیدا کنیم، استعدادیابی کنیم، و هم میخوایم روش‌های جدید بذاریم. یک تورنمنت بزرگ باشه، ما اسپانسر میشیم، همین کاری رو که شما میگید بکنیم، حالا با تغییراتی البته، و بریم و ببینیم چی واسه ما در میاد از توش. رفتن و یک تورنمنتی طراحی کردن. یه خورده با آزمایشایی که اینا میکردن متفاوت بود، ولی تورنمنت جالبیه. سوالهای کوتاهیه، سوالایی که فوق‌العاده سخت نیست، یه طوری نیست که هیچکی نتونه حلش کنه، و مکانیزم تورنمنت رو خلاصه با هم توافق کردن و طراحی کردن و اهدافمون چیه و سوالا چی باشه و اینا هم خیلی جالبه. طراحی کردن خلاصه برنامه رو، برش هم فراخوان دادن که ما یه چنین برنامه‌ای داریم، پول میدیم، شما روزی چند ساعت وقت بذار، پیش بینی کن، ما ببینیم دنیا داره به چه سمتی میره، بعدم ما ارزیابی میکنیم ببینیم که کی بهتره، میره مرحله بعد، یه تورنمنت دیگه، تا ما برسیم به قهرمانان. شکل اجراش هم اینطوریه که در فواصل زمانی مختلف آدما سوال میگیرن. مثلا یه سوال مثل این که احتمال این که قیمت نفت 3 ماه آینده بره بالای $60 چقدره؟ مثلا تا 3 ماه آدم‌ها یا گروه‌ها توی یه مرحله‌ای میتونن پیش بینی‌هاشون رو بفرستن. توی برنامه اینا اینطوری بود که پیش بینی رو میتونستن اصلاح هم بکنن تا اون 3 ماه برسه، تا اون موعدش سررسیدش برسه، میتونستی شما پیش بینیت رو هم اصلاح کنی. البته اگه خب زودتر پیش بینی درستو کرده بودید، توی مکانیزم فرمول امتیاز گذاریش اینطوری بود که امتیازت بالاتر میشد، ولی تا قبل از اینکه اتفاق بیفته شما میتونستی پیش بینی تو اصلاح هم بکنی. اون وقت در کنار این که این آدمای رندوم، آدمایی که همینطوری خودشون اپلای کرده بودن داشتن این کارو میکردن، اینا یه گروه کنترل هم داشتن، متخصصای امنیتی، تحلیلگرای امنیتی که دسترسی دارن به اطلاعات طبقه بندی شده. اونا هم پیش بینی میکردن، پیش بینیاشون رو ثبت میکردن. ایده این بود که مقایسه کنیم ببینیم که هستن کسایی که بهتر از بقیه و بهتر از این متخصصا پیش بینی میکنن، بهتر از متخصصایی که کارشون اینه که پیش بینی کنن. تو CIA نشسته، دسترسی به اطلاعات طبقه بندی شده داره، باید پیش بینی کنه که آیا مثلا فلان کشور به اتحادیه اروپا میپیونده یا نمیپیونده. اون پیش بینی کنه، یه سری آدم دیگه هم تو خونه نشستن پشت میز ناهارخوری بدون اطلاعات طبقه بندی شده، اونا هم پیش بینی کنن. بعد ببینیم اونا پشت میز ناهارخوری‌ها میتونن اینا رو شکست بدن یا نه، و اگه بدن خیلی حرف عجیبیه، خیلی اتفاق عجیبی میفته، چون معنیش این میشه که یه سری آدمی که کارشون این نیست میتونن از متخصصین CIA که کارشون اینه و حقوقشون میگیرن و صبح تا شب مشغولشن بهتر پیش بینی کنن. و عجیب این که این اتفاق افتاد. حیرت انگیز بود نتیجه آزمایش. اینجا هم دیدن که یه گروهی از آدما، همون سوپر فورکاسترها، پیش بینیشون حتی از تحلیلگرایی که دسترسی دارن به اطلاعات طبقه بندی شده و محرمانه دقیق تره، همچین محسوس هم دقیق تره. کیا مثلا یه برنامه‌نویس بازنشسته روزی 1-2 ساعت میشست پشت میز ناهارخوری، قشنگ میگه لپتاپشو باز میکرد، فکر میکرد، مثلا یه سری اخبار میخوند و اینور اونور، ببینی که صربستان تا آخر سال عضو اتحادیه اروپا میشه یا نه، قیمت طلا در بازار رسمی فلان لندن مثلا تا آخر سپتامبر از این عدد بالاتر میره یا نه. 4 سال 500 تا سوال، چند هزار نفر، هر کسی هم میتونه بازنگری کنه و تغییر بده پیش بینیشو. این میشه نفری بیش از 1000 تا پیش بینی در سال، کلا چند صد هزار پیش بینی. و در نهایت نتیجه‌ای که گفتم، میبینی که آره یه گروهی سوپر فورکاستر هستن که اینا انگار به فرمول جادویی پیش بینی دست پیدا کردن. اینا میتونن حرفه‌ای ها رو که قراره بهترین دنیا باشن شکست بدن. اما
چطوری که یک استاد دانشگاه بازنشسته یا یک دانشجوی اخراجی کالج یا یک برنامه نویس، نه که اینا آدمای کم هوشی باشن ها، گفتم اینا همشون آدمای باهوشی بودن، همشون آدمای تحصیل کرده‌ای بودن، ولی آدمایی بودن که انتظار ازشون این نبود که بتونن در این تورنمنت اون دیگر حرفه‌ای ها رو شکست بدن. ولی چطوری که اینها مدام پشت سر هم میتونن در پیش بینی هاشون درباره دنیای سیاست و مسائل ژئوپلیتیک و اینا بهتر باشن از تحلیلگرایی که بودجه‌های مولتی میلیون دلاری دارن، سالها دانش دارن، تجربه دارن. یک کم به این فکر کنی تا من بیام توضیحی رو که کتاب میده بگم. وقتی آقای تتلاک و همکاراش اومدن نتایج آزمایش رو نگاه کردن، کنترل کردن ببینن اینا چه جور آدمایین. ترکیب اینا رو که نگاه میکنیم میبینی خب اینا آدمای معمولی متوسط نیستن، هوششون و دانششون از متوسط بالاتره. اما وقتی اینها رو با آدمهایی با هوش و دانش همتراز خودشون مقایسه میکنیم هم میبینیم اینا شاخصن، اینا میزنن بالا. یعنی چی؟ یعنی هوش و تحصیلات نمیتونه همه موضوع رو برای ما توضیح بده. باهوش بودن، تحصیلات خوب داشتن تا یه جایی میبرته جلو تو لیگ پیش بینی، اما از یه جایی به بعد این کافی نیست. لازم هست ولی کافی نیست. اون چیزی که نکته است، اون 1000 نکته باریک در زمو، در نوع فکر کردن ایناست، نه در قدرت فکر کردنشون یا سرعت فکر کردنشون، در شکل فکر کردن، نوع فکر کردن. یعنی چی؟ سوال چیه؟ سوال اینه که چرا سوپر فورکاسترها بهتر نتیجه میگیرن؟ جواب میگیم به نوع فکر کردن برمیگرده. نسخه‌ای که کتاب واسه ما میپیچه، توصیه هایی هم که به ما میکنه، اینا در همین راستا هن. نوع فکر کردنمون رو بهتر کنیم. چیکار کنیم یعنی؟ اول بیا ببینیم چیکار نکنیم. میگه اون گروه اول، اون متخصصین معروف که نتیجه پیش بینیشون به خوبی این یکی ها نبود، اینا معمولاً درباره مسائلی که پیش بینیشون میکردن نظر داشتن، نظر کارشناسی شخصی داشتن، تحلیل داشتن. از این مهمتر معمولاً اصلا فکر کردنشون رو حول یک ایده مرکزی شکل میدادن. حالا ایده مرکزی هر کسی ممکن بود یه چیز باشه ها، ولی محور فکری داشتن. یعنی چی؟ یعنی فرض کن طرف که آدم باهوشی هم بود، آدم با تحصیلاتی هم بود و اینا، تفکرش این بود که محیط زیست داره داغون میشه، یه طوری که جهان داره میره به سمت یک فاجعه محیط زیستی، نابودی محیط زیستی. این سایه انداخته بود روی پیشبینی های ایشون از چیزهای دیگه. یا یکی بود سوسیالیست بود، طرفدار مداخله بیشتر دولت در کارها بود. یکی بود مثلا طرفدار بازار آزاد بود و حامی این ایده بود که مقررات زدایی بشه، هرچی مقررات کمتر باشه بهتره، بازار آزاد مثلا بهتره. این باعث میشد که این آدما گاهی بدون اینکه حواسشون باشه تلاش کنن مسئله های پیچیده رو ببرن توی یک قالبی که بهش عادت دارن، فکرشون بهش عادت داره، اونجا بررسیش کنن. نوع بررسیشون، نوع فکر کردنشون حول اون ایده مرکزیه که چسبیده بود تو مغزشون، حول اون میچرخید. در نتیجه خیلی هم به نتیجه فکراشون اطمینان داشتن، با درجه اطمینان بالا پیش بینی میکردن و باز در نتیجه خیلی واسهشون سخت بود که وقتی پیش بینیشون غلط بود نظرشون رو حتی عوض کنن. اینا اتفاقا تو دام دانسته های خودشون میافتادن. در مقابل اینا اون گروه دومی که توشون سوپر فورکاسترها در می اومدن، اینا عملگراتر بودن. یعنی از منابع مختلف اطلاعات میگرفتن. موقعی که فکر میکردن هی ایده های مختلف و کمک میگرفتن واسه تحلیل این موضوع، از جاهای مختلف ایده می آوردن. تو حرف زدنشون هم این میزد بیرون. همش میگفتن اگرچه این اینطوریه، اما حالا اینطوری که ببینیم، حالا از اون زاویه اگه نگاه کنیم، این نشون میداد که اینا دارن از ابزارهای فکری متنوع تری هم استفاده میکنن. من یه رئیس خیلی با سابقه داشتم، این میگفت من آرزو به دلم موند یک متریال منی، یک مهندس مواد، کارشناس مواد ببینم این یه دست داشته باشه، هی به من نگه on the other hand. چون میگفت من هی از این متخصصای متریال میپرسم، یه همکار خودمونم بود، هی میگفت من از این میپرسم چطوریه، یک ساعت برای من توضیح میده که آره این متریال اینطوریه، مثلا میشه اینطوری جوشش داد، نمیشه اینطوری جوشش داد. بعد میگه ولی حالا یه جهت دیگه اگه نگاه کنیم اینو میشه اینطوری هم کرد. بعد تو دیگه فکر میکنی مطلب تموم شد. بعد میگه اما با توجه به اینکه فلان حالا اینو میشه اونطوری هم دید، که منم اون موقع اعصابم خورد میشد از گوش دادن به اینطوری حرف زدن این همکارم و فکر میکردم این پس چی به من میگه؟ من هیچی نمیدونم، این هیچی نمیدونه لابد که اینطوری میگه.
ولی فیلیپ تتلاک میگه که این آدما اینطوری که حرف میزنن این نشون دهنده اینه که دارن از زاویه‌های مختلف نگاه میکنن. این آدما پیش بینیاشون قطعیت کمتری داره، از احتمال صحبت میکنن، از عدم قطعیت صحبت میکنن. در مقایسه با اون که گروه اینا واسه شون راحت تره که بگن اشتباه کردیم، نظرشون رو عوض کنن. میگه اون گروه اولی مثل آدمی که عینک سبزی زده رو چشش و هر چی رو نگاه میکنه یه ترنگ سبز توش میبینه. این ایده محوری، این ترنگ سبز، این کمکی نمیکنه که بهتر ببینه، کمکی نمیکنه پیش بینیاش بهتر بشه. خیلی جاها رنگ واقعی مسائل رو عوض میکنه واسش. و خطر دیگه اینه که اطمینانش رو زیاد میکنه، مطمئنش میکنه به نظرش، اطمینانش رو زیاد میکنه ولی دقتش رو زیاد نمیکنه. و این برای کسی که میخواد درباره آینده نظر بده خیلی ترکیب خطرناکیه. دقت کم و اطمینان بالا، از اون ترکیبای سمی. حتی میگه وقتی پیش بینی درباره زمینه تخصصی یه آدمه، باز اونجا هم اینکه یک درک و ایده محوری ثابتی داشته باشه نودن باعث میشه دقت پیش بینیش بیاد پایین. یعنی 2 نفر مثلا متخصص جامعه شناسی شهری هن، یکیشون یک ایده مرکزی سفت و محکمی داره و دومی نه، جزء سوپر فورکاستر است. هر دو هم متخصصن در زمینه کارشون. حتی میگه وقتی که پای این وسطه که مثلا پیش بینی کنید 1 سال آینده جرائم سبک خیابونی، این مثلا قالپاق دزدی و اینا کم میشه یا نمیشه، اونی که ایده مرکزی داره اون پیش بینیاش دقتشون کمتره. چون کاری که سوپر فورکاستر میکنه اینی که اجازه میده زوایای دید مختلف بیان با هم ترکیب بشن. واسه همین هم هست که پیوسته و مکرر پیش بینیاش دقیق تر از کار در میاد. شاید این یکی از اولین و مهمترین درسایی که از سوپر فورکاسترها یاد میگیریم. ابزارهای فکری مختلف، زاویه‌های نگاه مختلف رو باید به کار گرفت برای دیدن مسائل. همه چی بازار نیست. خیلی وقتا ما اینطوری میشیم دیگه، یه چیزی یاد میگیریم، بعضی وقتا هم وقتی که خیلی هم یاد نگرفتیم این کارو میکنیم، یه چیزی تازه یاد میگیریم، همه چی رو با این میبینیم، همه چی رو با بازار تحلیل میکنیم، همه چی رو ژئوپلیتیک میبینیم، همه چی رو جنگ طبقاتی میبینیم، تحلیل طبقاتی میکنیم، همه چی رو رقابت حزبی میبینیم، همه چی تحت تاثیر آموزشه. آسیب‌های کودکی این چیز محوریه واسه من و فکر میکنم همه چیزهای دنیا رو باید با این تحلیل کنم. عدالت اجتماعی موضوع مهم زندگی فکری منه و واقعا همه چی رو با این تحلیل میکنم، همه چی رو با این میسنجم و میبینم. در حالی که میگه اینطوری نباید باشه. میگه اینا زاویه های مختلفی هن واسه اینکه موضوعا رو ببینیم. در هر مسئله‌ای که میذاریم جلومون ما باید سعی کنیم تا جایی که میتونیم زاویه های مختلف رو ببینیم و زاویه های مختلف رو در نظر بگیریم. یک مدت کمی بعد از حمله تروریستی به مجله شارلی ابدو در فرانسه، توی تورنمنت اومدن سوال کردن که آیا بین 21 ژانویه و 31 مارچ اسلامگراهای افراطی در فرانسه یا انگلیس یا آلمان یا هلند یا دانمارک یا اسپانیا یا پرتغال یا ایتالیا حمله تروریستی میکنن یا نمیکنن؟ بین 2 تاریخ مشخص در یکی از این 6 تا کشور. چطوری میشه همچین چیزی گله گشادی رو پیش بینی کرد؟ یادمون باشه تابستون 2015 همه رسانه‌ها پر از اطلاعات و اخبار درباره داعش و گروه‌های اسلامگرای تندرو و آدم وسوسه میشه بگه آره یه بار دیگه حمله میکنن دیگه، انقدر حمله زیاده، انقدر ترس زیاده، اینا هم اینطورین، دنبال اینن و اینا همش هم تهدید میکنن، حتما میزنن اروپا. کتاب باز توضیح میده این سوپر فورکاسترها چیکار میکردن. یکیشونو میگه که این آقا اصلا کارش برنامه‌نویسی بود، کار اصلیش برنامه‌نویسی بود. میگه که این رفت لیست حمله های این گروه های تروریستی رو روی ویکی‌پدیا در آورد و دید که اینا در 5 سال گذشته چند تا حمله کردن در این کشورهایی که لیست شده. شمرد 1 2 3 4 5 6 تا حمله شده. گفت خب 5 سال 6 تا حمله میشه متوسط سالی 1 و 2 حمله. این میشه یه زاویه دید بیرونی با یه تخمین خیلی کلی و غیر دقیق برای شروع کار. یعنی چی بود زاویه دید اولش؟ این بود که تعداد حملات تروریستی در این بازه زمانی بعدی همون متوسط 5 سال گذشته است. رفت و اینو در آورد و رسید به یه عددی. حالا ولی میخواست یه زاویه دید دیگر رو امتحان کنه. این که نه،
بعد از حمله شارلی ابدو اقدامات امنیتی خیلی شدید شده و این باعث میشه که احتمال حمله جدید بیاد پایین تر. این شد زاویه دوم. یه زاویه دید دیگه، زاویه سوم. این چند سال گذشته داعش خیلی رشد کرده و کلی هم از مسلمانای اروپایی عضو گرفته و همش هم تهدید کردیم که میخوام تو اروپا این کارو کنم و حمله تروریستی کنم و اینا. پس این وضعیت آمار رو من نمیتونم برگردم 5 سال گذشته نگاه کنم. از 2010 به بعد آمار خیلی عوض شده. بعد یه زاویه دید دیگه اضافه کرد، گفت بر اثر این ممکنه که نرخ حمله ها بره بالاتر، از 1.5 برسه به 1.8 حمله در سال. خلاصه نهایتاً روی این 1.8 فرود اومد. بعد دید 69 روز تا پایان دوره پیش بینی مونده. 69 تقسیم بر 365 روز سال ضرب در 1.8 میشه 34 صدم یا 34%. این رو ثبت کرد به عنوان جواب. یعنی یه تخمین اولیه و پایه‌ای حساب کرد، بعد زاویه‌های دید مختلف به شرایط اولیه‌اش اضافه کرد و بعد تخمینش رو دقیق کرد اومد جلو. این خیلی فرق میکنه با روشی که ممکنه من جواب بدم به این سوال. جلو من این سوالو بذاری ممکنه خود سرمو بخارونم بگم که نه، حمله تروریستی نمیشه. نه آقا نمیشه. یا بگم بله آقا میشه، حمله میزنن. این حرف به درد باد هوا میخوره، به هیچ دردی نمیخوره. اینطوری نگاه کردن ولی به درد میخوره. زوایای مختلف رو هدفمند نگاه کردن و بعدم تا جای ممکن از عدد و رقم کمک گرفتن. این یک مثال روشن، یک مثال واضحه که چطوری میشه زوایای دید مختلف رو ترکیب کرد که ازش نتیجه گرفت. بعد یک کار دیگه هم کرد، این 34% رو و تحلیلش رو رفت توی فروم نوشت که همکارای دیگری هم که باید پیش بینی میکردن ببینن که نظر اونا رو هم بگیره که با زاویه دید اضافه کنه. یعنی خودت هم مسئله رو یه بار، 2 بار، 3 بار از زاویه‌های مختلف ببینی کافی نیست. ببینم میتونم زاویه دید جدیدی بهش اضافه کنم یا نه. خود نویسنده تعریف میکنه، میگه من یه بار داشتم با یکی این سوپر فورکاسترها حرف میزدم، پرسیدم که تو چقدر کتاب داستانی میخونی، چقدر کتاب غیر داستانی؟ گفت من 70% کتاب غیر داستانی، نه 65% غیر داستانی میخونم، 35% رمان میخونم. نویسنده میگه من تعجب کردم، یه گفتگوی همچین گذرایی داریم با همدیگه میکنیم، این واسه همین گپه هم دنبال دقته، چون آدمه اصلا عادت کرده که همه چیز رو با درجه دقت بالاتری حساب کنه و ببینه دیگه. تو ذهنش فقط 0%، 100%، 50-50 نیست. ذهنش رو از این دنیای 0 و 150 یه خورده‌ای رشد داده و برده جلوتر. یه ویژگی مهم دیگه سوپر فورکاسترها اینه که حواسشون به اخبار هست. اینم میگه مثل همون هوش و تحصیلات یا مثل دانش ریاضی، یه چیزی که اگه درست بهش نگاه نکنیم گمراهمون میکنه. منظوری نیست که اینا 24 ساعته افتادن رو خبر، نیوز جانکی نیستن. اینجا هم باز دوباره نوع کاره که تفاوت ایجاد میکنه. اینا اخبار رو دنبال میکنن اما حواسشون جمعه که دنبال تنوع در منابع خبریشون باشن. اینطوری نیست که مشترک نیویورک تایمز باشن مثلا هر روز همه روزنامه رو بخونن. فعالانه دنبال اینن که اخبار رو از منابع متفاوت بگیرن. این برای ما ممکنه کار سختی باشه. بعضی از ما اصلا ممکنه که سختمون باشه تحلیل و خبر رو از یه منبعی بگیریم که باهاش موافق نیستیم، برامون ناخوشایند باشه. اما سوپر فورکاسترها اینطوری نگاه نمی‌کنن. حتی اگه نظر مهمی درباره چیزی داشته باشن، نظر سیاسی داشته باشن که بعضیاشون دارن، اینطوری نیست که بی نظر باشن. نکته اینه که نظرشون رو دخالت نمیدن. اونایشون که خوبن نظرشون رو در تحلیلاشون دخالت نمیدن و اینطوری هم فکر میکنن که خب من باید تصمیم بگیرم که میخوام با خوندن اخبار تایید ایده هامو تحویل بگیرم، مثلا لذت ببرم حتی ناخودآگاه، یا اینکه میخوام از دنیا یک درک واقعی تری پیدا کنم. این خیلی سوال عمیقیه و جواب دادنش هم کار یک لحظه فکر کردن نیست. باید برگردیم به رفتارهامون نگاه کنیم در بلند مدت، ببینیم که حوصله میکنیم مثلا بریم از یه روزنامه‌ای که نمیپسندیم، روزنامه‌ای که بدمون میاد ازش و از خط فکریش، چیزی بخونیم و سعی کنیم حرفش رو بفهمیم. این یک سوال هویتی بزرگیه به نظرم که معلوم میکنه کجاییم.
اینکه جوابمون به این سوال چی باشه یه خورده نشونمون میده که ما اصلا امیدی به این که مثلا سوپر فورکستر بشیم میتونیم داشته باشیم یا نه. اینا که گفتیم چند تا ویژگی کلی بود که نویسنده های کتاب نتیجه گرفته بودن با توجه به آزمایش‌هایی که کرده بودن و شناختن سوپر فورکسترها. خود کتاب هم توش مثال‌های دقیق بیشتر هست، هم خیلی بحث هست درباره ویژگی‌های این سوپر فورکسترها، اینکه اینا از نظر خصلت‌های شخصیتی چطورن، یا یه بحث مفصلی داره که اینا چطور به تدریج نظراتشون رو اصلاح میکنن، مدام پیشبینی‌هاشون رو تنظیم میکنن، با چه مکانیزمی این کارو میکنن، چطوری یه کاری میکنن که به ایده هاشون، به فکراشون دلبسته نشن، گیر نکنن توشون. من اگه گفتم 60% احتمال داره که یخهای این تیکه قطب جنوب در ماه آینده کم بشن، چطوری میتونم به این پیشبینی اولیه‌ام وابسته نشم و سعی کنم بی‌طرفانه مدام دقیق ترش کنم. اینم بسیار مهارت مهم و بزرگیه و یه خورده ممکنه الان در دسترس بعضیامون نباشه، ولی من امیدوارم که با تمرین بتونم توش بهتر بشم.